S25 اولترا و کلا خانوادهش معرفی شده. امروز قراره توی یه ویدیوی متفاوت توی آلفاتک S25 اولترا رو با هم دیگه بررسی بکنیم. و آلفاتک امروز اومده که یه جورایی بگم خودمونی این گوشی رو بررسی بکنه و ببینیم آقا توی نگاه اولیه گوشی جذابی هست یا نه. بزن بریم ببینیم که چه خبره. سلام و درود به آلفاتکی های عزیز. بالاخره ما برگشتیم. بله. پس از گذراندن یک سری مراحل و از سختی ها برگشتیم پرقدرت همزمان با معرفی S25 تبریک اولترا. میگم بهتون بچه ها و آره. آقای افتخار بالاخره اینو گفتیم یه بار. نه دیگه. چرا تو اخبار الان تکنولوژی گفت دیگه چیز شدی تخصصی دیگه 100% آره. دیگه بالاخره و مبارک بشه. خیلی ممنون، مرسی. منظورم مهندس شدنتون. بله میدونم. و عرضم به حضورتون که همزمان با برگشتن S20 البته ما برگشتیم همزمان با معرفی شدن S25 اولترا و کلا سری هاش و حالا خبرهایی که راجع به آیفون 16 بوده اونا رو توی ویدیوهای بعدی بهش میپردازیم. بله. و خبرهای خیلی جالبی توی دنیای موبایل بوده. امروز کلا میخوایم راجع به S25 اولترا صحبت بکنیم. در نگاه اولیه شاید تیتر ویدیو واسهتون جذاب بوده باشه که S25 پسرفت کرده یا برخلاف چیزایی که میگن بله یا پیشرفت کرده. باید بریم جلوتر و ببینیم مشخصاتشو. من همینجوری بخوام واسهتون بگم خودتون در جریان هستید. اول راجع به بدنش بخوایم صحبت بکنیم. مجید یه وزن 218 گرمی داره، یه فریم تیتانیوم از گرید 5 داره که صفحه با گوریلا گلاس آرمور 2 محافظت میشه و IP68 که ما اینجا داریم و خود همین یه نکته میتونه باشه دقیقاً. که ما توی همه گوشی‌ها دیگه IP68 رو داریم. حداقل دیگه IP69 رو باید سامسونگ میومد اینجا استفاده میکرد. چه ضعفایی ما تو بدنه داریم مجید؟ چه خبره تو بدنه؟ ببین در نگاه اولیه که بخوای نگاه بکنی خیلی سخت شد در نگاه اولیه بخوای نگاه بکنی، ولی ما توی S25 اولترا همونطور که خودتون دیدید کلا همونجور که پیش بینی میشد دقیقاً ساخت گوشی های قبلی و سری حالا مثلا S24 یا 24 پلاس رو ما داخل 25 اولترا داریم. صفحه های لبه های گرد تخت و از نوع تیتانیوم که البته دکمه پاور و دکمه ولوم این گوشی از نوع تیتانیوم نیست و این نکته قابل توجهیه و جنسش فرق میکنه با جنس خود بدنه که گفته گرید 5. ولی خب ما اینجا تنها نقطه خیلی چجوری بگم خیلی مثبتی که بخوایم توی این گوشی بگیم همون لبه های تخت و گرده و البته حاشیه کمتر و بخوایم کلا بگیم نسبت به سری قبلی چون معمولا مقایسه میشه دیگه ناخودآگاه مقایسه میشه یا آقا طرف گوشه جدید داده چیکار کردی که گوشه جدید داده چرا گذاشته S25. البته منی که الان اینجا نشستم روبروی شما اعتقاد دارم آقا یه سری S24 مثلا میگم پرو یا پرو مکس یا همچین جوری چون واقعا نمیشه سری S25 رو روی این گوشی گذاشت و لبه های گرد و تختی که ما داریم این ضعف به ما نشون میده توی قلم بیرون زدگی داره نسبت به سری قبلی که بیرون زدگی اونجوری تو چش نداشت الان بیرون زدگی داره و این بیرون زدگیه حس خوبی رو به ما نمیده. سراغ چیزای دیگه بخوایم بریم ابعادش نسبت به سری قبلی خب هولوش فکر کنم 2 اینچ بزرگتر شده و 6.9 اینچ صفحه نمایش و خب باریکتر شده و حس خیلی بهتری و توی دست خیلی حس خوش دست بودن رو به ما بده نسبت به سری 24. صفحه‌ش هم همینه چون 92.5% و LCD تشکیل داده و عملا دیگه حاشیه‌ای رو ما آنچنان نمیبینیم. و نکته‌ای که من بخوام بهتون بگم جنس صفحه نمایش LTPO AMOLED 2X چیزی که مورد انتظار بود 120 هرتز HDR10 پلاس ساپورت. اما نکته‌ای که هست اینه که یه مقدار تراکم پیکسلی پایینه و ارزم به حضورتون دالبی ویژن ساپورت نیست با این حالی که قیمت بالاتره و گوشی جدیدتره. نمیدونیم که اصلا برنامه سامسونگ چی بوده و چرا اینجوریه و LCDش دیگه چیز آنچنان که بخوایم راجعش صحبت بکنیم نداره، فقط همین نکته دالبی ویژن بود. و توی بخش سخت افزار همونطور که میدونستیم اسنپ دراگون 8 الایت روش سواره 3 نانومتری
اما اسنپ دراگونی که مخصوص خود S25 ساخته شده. همینجا بخواد صبر بکن امیر که صفحه نمایش و بحثشو جمع بکنیم. بهتون گفتیم که دیگه سایز و نمیدونم حاشیه و اینا همه چی کمتر شده و اون پوشش ضد انعکاسه بود وقتی نور میگرفتی نور رو بازتاب میکرد. آره اینو دیگه ما داخل این گوشی نداریم و اون پوشش هست و خب این نکته خیلی مثبت، ان شاءالله که بقیه گوشی هم بتونن استفاده بکنن. نکته دوم در مورد محافظ کننده این صفحه نمایشه. از جنس چی بود؟ آرمور 2. آرمور 2 که گفته آقا تا اگه 2 متر و 20 سانت دستتون بیفته جون سالم به در میبره این گوشی. ولی خب تو تستایی که یکی از معروف‌ترین یوتیوبرها انجام داده، ما توی سری S24 توی مرحله 7 ما شاهد خط و خش بودیم، ولی الان توی مرحله 6 یه مرحله پایین‌تر با اون مدادایی که خودتون میدونید و جنس فلز معمولی داره و میکشه روش، اونا توی مرحله 6 خط و خش روی این صفحه نمایش دیده شده و این نشون میده که ضعف داشته. حالا باز باید تستای افتادن و اینور و اونور، چون گوشی تازه اومده هنوز اون تستا رو انجام ندادن و تست بشه ببینیم که آقا اینایی که گفتن راست بوده یا نه. توی بدنم یه چیزی رو یادم رفته بود، همون IP68 که گفتیم ما توی آیفون IP69 داریم و نسبت به رقیب خودش اینجا ضعیف‌تر عمل کرده. این کارو نباید سامسونگ انجام میداد، ولی خب دیگه ما وظیفمونه که بیایم دقیق برای شما بررسی بکنیم که البته توی نگاه اولیه فعلا بررسی میکنیم. اگر دوست داشته باشید یه ویدیو براتون میسازیم که S25 اولترا خیلی ریز دیگه همه زیاد براتون بررسی بکنیم که آقا آیا ارزش داره یا نداره. و توی بخش پردازنده چون گفتم این اسنپ دراگون 8 الایت برای خود S25 اولترا ساخته شده، یه مقداری تفاوت داره توی بقیه گوشی هایی که میبینید این CPU روش سواره و به نسبت رقیبش که بخوایم بررسی بکنیم طبق چیزایی که ما در آوردیم توی عملکرد تک هسته‌ای چیه داستانش؟ فقط 11% کاهش داشته، ولی خب توی چند هسته‌ای توی گیم و توی همه چیزای دیگه نسبت به حداقل آیفون آمار خیلی بهتری داشته و بنچمارک خیلی بهتری داشته. آره و توی همین سخت افزار حافظه هایی که از این گوشی در دسترس 256 12 512 و 12 رمش و 1 ترابایت 12 و از اون طرف 1 ترابایت با رم 16 هم ما داریم که فکر نمی کنم توی بازار ایران بیاد 1 ترابایت 16 و اگر بیاد هم خیلی تک و توک شاید ازش باشه چون قیمتش خیلی بالاتر میره. آره همین الان من قیمتی که ازش دیدم رو 120 تومنه هنوز، ولی خب میاد پایین‌تر، عجله نکنید اگه قصد خرید دارید. بخش جذابی که خیلی‌ها منتظرشن و از یه گوشی پرچمدار انتظار نهایت چیزی که میخوان هزینه بکنن رو باید داشته باشن بخش دوربینشه. درسته. ما همون لنز 4گانه رو داریم. خب یه بررسی جزئی بخوایم، بررسی کلی در واقع بخوایم داشته باشیم، همون لنزا رو داریم، همون تعداد لنز رو داریم. تنها نکته‌ای که اینجا هست لنز اولترا واید ما از 12 مگاپیکسل به 50 مگاپیکسل آپدیت شده. اما طراحی تو چشم این لنز هایی که استفاده شده توی S25 اولترا که انگار یه رینگ دورشونه و از زد فولد سری 6 اومده استفاده کرده، این طراحی رو واسه خیلی‌ها سوال شده بود که آیا چون انگار قشنگ محافظ لنز گذاشتن. آره واقعا و توی بررسی هم که انجام دادن به چه صورت بوده مقاومتش؟ دیگه دقیقاً یه چیزی که همین الان خودت گفته، دقیقاً همون محافظ لنز روشه و به راحتی که نه ولی جدا میشه. آره یا کاتر بندازی خوشگل‌تر میشه، گوشی خوشگل‌تر میشه و این رینگا جدا میشه و این خیلی ضعف بزرگیه توی همچین لولی. عجیب یعنی من تا اینو دیدم گفتم اصلا دیگه نمیخوام هیچ چیز دیگه از این گوشی ببینم. آره واقعا تو ذوق میزنه دیگه. شما یه ضربه‌ای بخوره ممکنه این لب پر بشه در بهترین حالت. آره دیگه ممکنه در بیاد و همین دیگه اینم مقاومتشه و چیز. حالا ضعفاشو گفتیم، بذار نقاط قوتش هم بگیم. نسبت به نسل قبلی خودش عکاسی پورتری بهتری میتونیم داشته باشیم و دریچه لنز بهتر عمل میکنه، نور خوبتری میگیره و بوکه بهتری رو به شما میده. اما توی عکس برداری در شب
ما عکس‌های طبیعی رو داریم، یعنی جزئیات و اینا رو میتونید ببینید، اما شارپنس و دیتیل پایینتری رو داریم، یعنی نویز کمتری داره. نویز کمتری داره، اما خب این باعث شده که چون حالت روتوش میشه دیگه، این نویز کمتر میشه و باعث شده که عکس‌ها شارپنس کمتری رو داشته باشن، چه توی عکاسی چه توی فیلم برداریشو گفتم. نکته جذابی که AI اومده استفاده کرده داخل بخش فیلم برداری و بخش دوربین S25 اولترا روی بخش صدا برداریه که میتونیم چی کار بکنیم. آها، بخش صدا برداری. بخش صدا برداری قبلا هم اولین چیز اگر اشتباه نکنم سری نوت 20 سامسونگ همچین چیزی گذاشته بود که آقا سوژه رو مشخص میکنه و صدای اونو قوی تر ضبط میکنه. الان با این هوش مصنوعی و با همین گلکسی ای آی که ما روی این گوشی داریم و خیلی سامسونگ روی این گوشی و روی این هوش مصنوعی مانور داده، میتونیم نویز اطراف رو کم و زیاد بکنیم، صداهای مخاطب و صداهای کسایی که میخوای آقا صدای ماشین، طبیعت، هر چیزی اونا رو کم و زیاد بکنی، یا آقا در کل بگم صدای سوژه رو بهتر از قبل بتونی بیشتر و بهتر داشته باشی. و این قابلیت خیلی خیلی جذابیه که خب قطعا بدون هوش مصنوعی اصلا همچین چیزی رو ما نمیتونستیم داخل یه گوش ببینیم. خب چه جوری میشه که مثلا اونو تشخیص بده نسبت به و چیزیه که امسال آیفون هم توی معرفی گوشیاش روش مانور داد و حالت ضبط سینماتیک و استودیو و حالت پادکست و اینا داره روی ریکورد فیلمش و خیلی جذابه و ما قبلا داشتیم این قابلیت ها، اما خب الان دیگه اومدن روش خیلی دارن مانور میدن و واسه کسایی که تولید و محتوا میکنن به شدت این قابلیت جذابه. نکته دیگه ای که توی دوربینش باشه، توی عکس برداری معمولی هم نسبت به S24 اولترا عکسای شارپ تری رو میتونیم داشته باشیم با نور طبیعی تر و بهتر. اونم یک مقدار. یه مقدار. واقعا یک مقدار. یکی یه حرف قشنگی زده بود، امیر گفته بود که آقا S23 اولترا من میارم توی مقایسه. چون تفاوتی نه. آفرین، دقیقاً. چون S25 با S24 دقیقاً یه جوری بخوام بگم فقط همون لنز 50 مگاپیکسلی اولترا واید اضافه شده و اگر بخوایم مقایسه بکنیم باید S23 هم بیاد، چون S23 نسبت به S24 خیلی ضعیف‌تر و وقتی S24 اومد همه عاشق سامسونگ شدن. یکیش خودت تو بودی. آره. عاشق سامسونگ شدی و الان با این S25 که اومده اونجوری فرقی احساس نمیشه. اصلا دوباره اومدن پایین‌تر از سامسونگ S25 که دقیقاً. و به خاطر همین اون طرف S23 هم آورده بود و مقایسه کرده بود. حالا از این بگذریم، یه قابلیت خیلی جذابی سامسونگ اضافه کرده بود که احتمالاً به خاطر کم کردن هوش مصنوعی و اون ادیتای خیلی غیر واقعی خودش یه قابلیت LOG داره یا لاگ داره و این قابلیت شما میتونی آقا عکس خام فیلم برداری خام داشته باشی. برای کیا خوبه این قابلیت؟ برای کسایی که کارشون ادیت و طراحی و کلا گرافیک و اینا کار میکنن، میتونن رنگ پردازی هر جور که دلشون میخواد دیگه، هر رنگی رو که بخوان میتونن تزریق بکنن، ادیت خیلی خوبتر و اون نوری که میخوان از تصویرشون و فایل نهاییشون داشته باشن. قبل‌تر هم ما اینو به صورت فرمت راو توی آیفون ها داشتیم، ولی الان دیگه خیلی تخصصی دیگه. یعنی قشنگ عکس و فیلم ها رو ببینی حالت به هم میخوره دیگه خیلی. چون دیگه وقتی که شما دارید مانور میدید که آقا من با گوشی میتونی فیلم سینمایی ضبط بکنی و اینا، باید همچین قابلیتی هم بدی که اونایی که اصلاح رنگ رو انجام میدن بتونن یه فاینال درجه 1 در بیارن ازش. و بخوایم بریم سراغ، من الان فیچرها رو دارم اینجا میبینم، راجع به هوش مصنوعیش هم یکم بخوایم صحبت بکنیم. چیزی که اینجا اضافه شده یه هوش مصنوعی دیگه است و در کنار اون بیکسبی که ما داشتیم توی S24 اولترا، امسال جیمنای هم اضافه شده. یعنی شما یه سری قابلیت‌ها با بیکسبی میتونی انجام بدی، یه سری قابلیت‌ها رو با جیمنای. آره و چیز کاملی یعنی نیست، یعنی مکمل باید داشته باشیم دیگه. اونش هیچی، اصلا تو داری میگی آقا من بیکسبی دارم، دیگه جیمنای برای چی؟ یا جیمنای یا بیکسبی. جیمنایی که خیلی هم این چند وقته جنجال به پا کرده بود و قاط زده بود، من یه سری خبر رو ازش خونده بودم و حالا امیدواریم که اوکی بشه
و گلکسی ای آی هم که اینجا ما داریم توی پکیج کلی به درد ما فعلا نمیخوره. چرا؟ چون زبان فارسی هنوز ساپورت نمیکنه و مال زبان و ترنسفر کردن و اینجور چیزا واقعا به درد ما نمیخوره. ولی خب بازم همون قابلیت‌های آقا مثلا ادیت عکس و نمیدونم اینجوری چیزا خیلی خدای تمیز. آره مثلا آقا یه سوژه رو از عکس حذف. آره واقعا کارش درسته. واقعا خیلی خیلی تمیز انجام میده و یه سری قابلیت‌های خاص هم نسبت به آقا S24 البته معرفی کردن، ولی خب احتمالاً روی S24 هم همچین چیزایی ما داریم. و اینکه آقا مثلا کارهای روزمره شما رو خب بر اساس یه گراف دسته‌بندی میکنه، مشخص میکنه و بهتون میگه که آقا مثلا اگه فراموش کردین آقا آره تو مثلا میرفتی بازی فلانو میدید الان بیا ببین، یا مثلا نمیدونم تو فلان وقت میرفتی مثلا جلسه، یا خودت بهش میگی یا بر اساس یه چیزی برای تو تنظیم میکنه و بهت نشون میده. البته که خود سامسونگ هم ادعا کرده که آقا این اطلاعات شما که در دسترس ماه به صورت خیلی خیلی محرمانه محفوظ میمونه. محفوظ میمونه و نگران اطلاعاتتون بابت این قضیه نباشین. خیلی مهمه دیگه. و بحث باتری که هنوز نقطه ضعف توی سامسونگ، ظرفیت همونه، سرعت شارژ همونه، 45 وات 5000 ما داریم اینجا همونه. و توی بازاری که ما داریم میبینیم سیلیکون کربن همین جوری حتی تو گوشی‌ها میان رده داره میاد 6000 6100 6550 میلی آمپر توی اوپو وان پلاس ها، حتی توی شیائومی ها هم ما دیدیم و انتظار باید بره از هم سامسونگ هم آیفون، فرقی نمیکنه جفتشون که ظرفیت رو ببرن بالاتر. و مخصوصا حالا ظرفیت باتری رو گفتم، اینم یادم اومد که جا انداختیم توی اسنپ دراگون الایتی که هنوز بهینه نیستن چنان و کنترل دمای آنقدر خوبی نداره. امیدواریم که توی آپدیت های نرم افزاری که میدن این بهینه بشه و گوشی یه پکیج کامل واقعا باشه. یه چیزی فکر نکنم چیز خاصی میمونه اون بررسی تخصصی که اگه دوست داشته باشید این ویدیو رو واسهتون میگیریم جزء به جز. این نکته مخصوص گیمرها، شاید آقا ویدیو رو ببینن طرف بگه آقا من یه گوشی میخوام همه جوره باشه، گیم هم میزنه، فوق العاده گوشی خوبیه، بی‌نظیره برای گیم. یعنی شما دیگه 60 فریم همه چی رو ببر بالا، گرافیک و فلان همه رو ببر بالا، مثل آب خوردن به جواب میده و با خیال راحت بشین گیمتو بزن. اینم بگم خیالتون راحت باشه، ولی تخصصی ترشو حتما اگه دوست داشتین برامون کامنت بکنید. نظراتتون خیلی برامون مهمه. آیا شما هم مثل ما عقیده اینو داری که آقا واقعا نمیشه آقا اینو گوشی جدید سامسونگ دونست؟ حد مخصوصا سری جدید پرچمدار میشه آقا بگیم یه گوشی مکمل، یه همچین جوری میشه گفت، ولی کامنت کنید برامون. آره نظرتون راجع به این گوشی بذارید. انرژی‌ها چون ما برگشتیم پرقدرت، شما هم بهمون انرژی بدین. رشد A55 نسبت به A54 بیشتر بود تا S25 به S24. قشنگ بپذیر. آره خیلی دوستتون داریم. لایک و سابسکرایب و کامنت انرژی فراموش نشه و بریم و فردا برگردیم با یه ویدیو جدید و جذاب. عاشقتونیم، خیلی خوشحال شدیم از دیدنتون. بازم معذرت می‌خوایم ازتون که نتونستیم بیایم، ولی اومدیم که نریم. آره ایشالله اومدیم که نریم، ولی حمایت‌های شما واقعا خیلی لازمه. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشید. خدا حافظ.